به نام پروردگار یکتا به تماشای گزارش امروز ما همچنان خوش آمدین. دوستان عزیز، امیل از چارایی را که میبینین، این چارایی به نام ناصر خسرو بلخی یاد میشه. همچنان این چارایی را به نام چارایی پروژه تایمنی همچنان یاد میکنن و در کنار از این دو نام به نام چهارراهی جماعتخانه همچنان یاد میکنن. او طرف جنوب است، او طرف هم شمال، شرق، غرب. به طرف غرب سرکی که رفته کجا قرار داره؟ چهارراهی سرسبزی شهرداری کابل موقعیت داره. بالاتر که بریم به طرف تیمسکن و سرای شمالی و همه قسم سرکوتل بخشای شمالی میاد. و این جاده را که در مقابل ما میبینین روبرو به طرف سرک پنجم تایمنی رفته، یعنی قسمت آخر تایمنی. و به سمت شرق سرک قرار داره به چهارراهی به کدام چهارراهی وصل شده؟ به چهارراهی تایمنی، چهارراهی سابقه تایمنی وصل شده و همچنان به طرف سرک‌های مختلف قلعه فتح الله و شهر نو و بالاخره داخل شهر و شیرپور و قسمت‌های وزیر اکبر خان. از این را میتونیم که بریم. و سرکی که به طرف جنوب قرار داره، این سرک به طرف چهارراهی گلسرخ، پروانه 2، پروانه 3 و برکی و اینی منطقه رفته و سمت باغ بالا و یا به سمت جنوب شهر اگر میخواین برین از این سرک شما میتونین برین. امروز ما میخوایم قدم بزنیم و بریم که از چهارراهی پروژه تایمنی الا چهارراهی گلسرخ چقدر آبادی صورت گرفته، مردم چه قصه ها و حکایت های با خود دارن و بالاخره در دو طرف سرک و در بین سرک، در پیاده روا، در جویا ما چه چیزایی را دیده میتونیم. سلام به شما. نامتان چی است؟ محبوب شاه. محبوب شاه. چند سال از شما مواد مخدر مفروشین؟ مواد مخدر؟ همین سیگرت مواد مخدر نیست؟ یک دو سه ماه میشه. دو سه ماه میشه. به خاطر پیش تو چی کار میکردی؟ متعلم هستم. بسیار خوب. صنف چند؟ صنف دای مکتب. بسیار خوب. مکتب خصوصی یا دولتی؟ دولتی. کدام مکتب؟ ناصر خسرو. ناصر خسرو بلخی. ولی. بسیار خوب. دو سه ماه صحیح کار میکنی؟ اینمی چهارراهی به نام چهارراهی جماعتخانه یاد. چهارراهی تایمنی، چهارراهی جماعتخانه میگن. چهارراهی پروژه تایمنی میگن. مشهور دیگه به نام چرا مردم زیاد این منطقه زندگی میکنن؟ مردم اسماعیل نشین زیاد است. اسماعیل نشین. بله. یک دارالعلوم هم پیشتر است. سید منصور نادری است. و یک مسجد هم است. بله هم سید منصور نادری است. بیشتر سید منصور نادری در این منطقه بر مردم کمک میکنه. بله. امروز قسمت که شروع است تا پیش مسجد کلش مربوط سید منصور نادری میشه. بسیار خوب. تشکر از شما. قابل. این سمت رستورانت هاست که بیشتر مردمی که در این منطقه کار دارن یا خانه دارن، دفتر دارن، زندگی میکنن. بیشتر بیاین که برین نزدیکتر میشه همراهشان تا صحبت بکنیم. به شرطی که مردم های زیاد دماغی نباشه که همراه ما قصه بکنن. سلام به شما. باش که من نزدیکتان بیم. نوکر وطندار در خدمت است لالای خان. خدا کمت نکنه حداقل از این بویش خو مستفید شویم. نه والا بهترین کباب لالای خان. خوراک چند است؟ کباب گوشت گوساله 150 روپا. گوسپندی بسیار تایت دو سیخش 200. تایتش یعنی چی مونه؟ تایتش بسیار منظم گوشت بغلان است. هتل بغلانی است. هتل بغلانی است. هتل بغلان رستوران است. پلاوتان چطوره؟ پلاو روغن کنجید است. اصلی یا متنامش؟ اصلی خاطر جمع باشه. خودم از بغلان هستم، کنجید خودم میارم. بسیار خوب، بسیار خوب. چند سال است این رستوران اینجا فعالیت داره؟ یک 15 سال میشه لالای خان. کدام مردم زیاتر می جنان میخورن؟ هزار رقم مردم می لالا جان اینجا، بدر جان، کل بیادرای ما دیگه میایم. مردم خانوالا میان، دفترها میان، دفتر، شرکت، فامیل هر چیزی باشه این بالای سر ما خانه است.
فرمایش میده در پشت دروازش میبرم. چند سال از کباب پخته میکنی؟ یک 15 سال میشه لاله خان. خیلی کباب خوب میفهمی کدامش خوب است کدامش خراب. لالا جان. کباب در آتش پخته میشه یا در تفت؟ بقید داتش آرام. یک کس از من پرسان کرده بود که از رستوران والا پرسان بکن ما در خانه کباب پخته میکنیم بسیار سخت میایید نرم نمیشه اما اینا بسیار نرم پخته میکنن این طریقش خوب بگو. طریقش بخشت میگم لاله خان. خب خانوالا که است نمیفهمه کباب چه رقمی اخته میشه چه رقمی نمیشه. دیگه برادر جان خانوالا که است سیر نمیپرده انجیر نمیپرده یک دو دانه سیر قدر پیاز مو تو زنده مخلوط کرده میاره دمو در روزا عید قربان گرفته که میاره اینجا سیل میگنیم فقط سخت است. اینا رو بگم طریقش برای این بیچاره. این بیچاره برادر جان دیگه حسابت میگم باز. نه او گپا کنه زیاد میگیره بازی و طلب سقوط میکنه. ها والا نمیگی تکنیک شده دیگه. نه بازم میگم خیر مشکل نیست. اما تو ساده بگو برشان همین کسایی که در خانه بیشتر کسایی که برنامه ما رو میبینن در خارج از افغانستان زندگی میکنن. و باید افغانستان هم نشر کنید که دوستا یاد بگیرن. افغانستان هم نشر میکنیم. خیانی او مردم زیاد علاقه داره بفهمن کباب وطنی چه رقم پخته میشه. انجیر است، سیر است، پیاز است، دیگه نمک چینایی نمک با هم مخلوط میکنه برادر جان یک شواسرش تیر شه خود نرم میکنه. کباب یخته کنه دونمو یک شوبات باز پخته. یک شوبات پخته شوه. آتش از زیاد تیز بانه؟ نه وقت نرمال باشه. یا تفت پخته شد. بسیار تشکر از شما. چیز خدمت باشه خدا کمتان. به مذاق میمون. باز یک روز میمانتان میشیم. خدا یار. بیننده گزارش ویژه ما از پروژه تایمنی هستیم و مرغا را پایش بسته کردن در بینشان چوب زدن. از اینکه دیگه ظلم کلان صورت میگیره بعض فیلم های قدیمی را که من میبینم باز در چوبا بسته میکردن همون کسی که متهم می بود یا مجرم می بود یا هر کسی که بود بالاخره شکنجهشان قسم بود که در چوبا بستهش میکنن گردنشان دستشان پاهایشان بازو را بالا میکنن. این امور رقم است. این مرغا هم امور رقم شده. مسئولیت مرغ شما دارین. سلام. فکر نمیکنین شما خشونت میکنین به حیوانات؟ چی رقم؟ خشونت نمیکنین؟ نه مورد خشونت قرار دادین شما. در بینش چوب زدین دستایشان بسته کردین پایشان. این نمی وظیفه است دیگه استاد قند. این وظیفه است. این وظیفه است. از راه شکنجه کردن مرغا پول به دست میارین. بله. دانی چند است یک دانه مرغ؟ 300 روپیه. 300 مگم طرف منطقه ما ارزانه 2.5 است. قیمت ها کم از طرف کارت 3 و کارت 4. یا کستن 1200 گرم هستن و 1100 و 900. کجایی هست این مرغا؟ یا مرغا می دیگه خارج کدام کشور؟ از برزیل می. از یا الالیام نیست. بله. الالیام نیست. خب می دیگه. نه بابایش هیچ معلوم نیست دیگه. معلوم نیست دیگه. ای که چرا هم حلال میکنه معلوم هم نیست. اینا کلا که کابل نمیست دیگه. کلا که کابل کارت شما میاره. وطنی پیدا نمیشه یا قیمت هست؟ وطنی هم داریم. چند است؟ و 350 روپیه. چه رقم؟ و 350 روپیه. خب 50 روپیه زیاده است؟ 50 روپیه زیاده است. بسیار خوب. این خوب است که گوشتش بی ضرر است نه؟ بله گوشت چرب هم نداره. گوشت سفید هم است. بله. گوشتای دیگه میگن یک ذره ضرر داره. کدام گوشت؟ گوشتای سرخ. سوال است کباب جگر است. اکثریت تاریخ که بخونین شما اکثریت پادشاه‌های افغانستان از مرض فوت کردن که مرض یاد من نیست از همین گوشت گوسفند پیدا شده زیادتر. خبر دارین شما؟ نه والا خبر که می داشتیم صحیح. تشکر از شما. زنده باشین. بیننده گزارش ویژه ما از پروژه تایمنی شهر کابل هستین. دست راست رستوران است اما دست چپ اوجام رستوران است. فکر میکنم که هتل عروسی باشه مگر هیچ لوحه وجود نداره. آفتاب خیلی سوزان است. باز شوق نیم قوله کردیم. من فکر میکنم
شاید ابری باشه، مگر خبر نه که بازم آفتاب است. بیاین امروز از اینا صحبت کنیم. سلام علیکم، چطور هستین؟ این کسب شما رو چی میگن؟ یک کسب گودکا سازی است. گودکا سازی. بله برای موتر. شما سوراخ کردین؟ بله امیل سوراخ کاری دیگه؟ بله شما می کارو بکنین ما ببینیم، جالب است والا. یه در ترش میکنی؟ داخلش سوراخ هست؟ این سوراخ هست داخلش؟ نخیر نه یکی از به حساب چی است؟ تاپا به حساب سوراخ هست داخل. این چه قسم میکشی توتی رابر از بینش؟ ببینین شما؟ خب امروز از این میکشین دوباره. اینا اینو بتین؟ این باز استفاده میشه؟ نه این دیگه بیکاره است. این چی میکنین بازی نمیاره؟ یا را برای چی است؟ داشای خشت تو چیزا. خب این میسوزانن باز مفروشین شما حتما. سر چند میخرن از پیش شما؟ سیرش به حساب رموت به خلفه 30 روپه. سر 30 روپه میخرن؟ بله. خب شما برای علاوه که اقسام چیزا جور میکنین، اونجا خلیفه هم چیزا میساده. بیاین بالا بریم. سلام علیک. من فکر میکردم یا من از خارج میام، مگرم خوب است که حداقل شما میتونین این کارا را بکنین. از چی میسازین اینجا؟ این دیگه از اینمی رابر است، رابر است. نه این رابرای چی است که استهلاک شده؟ رابر تایر است دیگه، از آن تایرایی که استهلاک میشه کنه باز اینا. کدام تایرها بیشتر از شما استفاده میگیرین، از کدام موترها را؟ برای ما زیافتر هم تایرای کلان است دیگه. موترهای 6 پا یا دوزر موترای که چقه که تایرش کلان باشه به کار ما خوب است. تایر مکمل میخرین پارچه پارچه میکنین؟ تایر مکمل زنده است. باز ما خود ما میخریم با اندازه و سایزی که ذرت از خودمون توته میکنیم. باز چند چیز را نام بگی برای ما، چی چیزا میسازین مثلا؟ گودکا در مجموع که در موتر انواع و اقسام گودکا باشه ما جور میکنیم. خارجی هم داریم از این چیزا گودکا و گپا؟ خارجی است بله ها. خارجی ها کیفیتش بالاست یا؟ نظر به گودکای پاکستانی و گودکای چینایی کیفیت از یا بالاست. جالب است والا. کیفیت است. قیمتش هم شاید ارزان باشه از شما. قیمتش خوب است ها، مناسب است دیگه. این یک دانه گودکای قبضه اشترنگ است، یک دانهش ما جور میکنیم 1.5 افغانی. 1.5 افغانی. اما چینایی چند است؟ چینایی یک دانهش 200 روپیه است. کیفیت کدامش بالاست؟ این بالاست ای را خوش میکنن. خب وطنی است دیگه. ای وطنی است. زود خراب نمیشه. خراب نمیشه نه. چند سال از این مسلک کار میکنین؟ از ما از خودم دیگه در حدود 15 16 سال میشه. راضی هستین از کسبتان؟ خوب است، خدا مهربان است بله ها. تشکر. باشه. تشکر. سلام. این چی است؟ کباب گوسفند است. کباب یک رقم استخوان داره. استخوان داره بله گوسفند. این کباب چوپان میگن. چوپان میگن آه. این تو مرا بفهمم. کباب است. اینی روغن است؟ این روغن است خاطرش میپاتیم که کمی سرخ شود، کمی بیجان شود، نرم شود. خاطر همین. همین روغنای نباتی است. این روغن نباتی است.
چاشونه خودت چی میخوری؟ چاشانه خودم تقسیم اوقات داریم. مثلا صبح کباب میخوریم، چاش قابلی، شب نماتر از که شکمه کجا رسن کم از کال دو کوره بخوره والا خود نمیشه که نخودیم نمیشه. عشاش صبح تا 1 شب اینجا هستم. اما تو که قلندری پالوان نباشی که سرت باورم نمیکنه. نمیگه که استاد هستی. تشکر. بخیر باش. زنده باشین. رئیس شما یا اینکه پیش رئیس از جا بریم کسی کار داره. سلام چطور هستین؟ رئیس شما هستین میگم. بفرمایید. این رستوران شما چی چیزا داره؟ همه چیز داره. مثلا یک 60 رقم غذا داره. 60 رقم اما روزا آماده می؟ بله. فکر نکنم 60 رقم. مینو رو ببینیم. 60 رقم؟ از قبیل جوس و بیریانی و ماهیچه و منتو داشی و یک گلاس چای هم گرفتین دمو جمع دیگه حتما. بله دیگه سر هم 60 رقم پورا بله. کردین. بیشتر چی فروش داره؟ بیشتر ماهیچه، بیریانی، کباب زیادتر. ماهیچه، بریانی، کباب بیشتر. لنگ، پلاو، منتو. افغانستان خود زیاد کباب خور و قابلی خور. بله. اما خودت بخیر نمیخوری لاغر من. نه دیگه وزن زیادتر باز خوب نیست. یا رژیم گرفتی. بسیار خوب. خود در جایش که باشی باز دلت نمیشه. بله. ما یگان رستوران یگان دفعه که میریم یک چیز میخوریم باز میبینیم خود شاگرده امو رستوران یا هتل نان خشک با چای میخورن یا ببینی یک گلاس شیر همراه نان خشک میخورن. بله. در هر چیزی که پیشت زیادتر باشه در سر کارت همراه از این چیزا باشه سرد میشه. دل سرد میشه. بله. بسیار تشکر. ما از اینجا میگذشتیم و فقط یک اولتون. قربانتان بخیر باشین. چاش دست میمان ما باشین. ما صبحانه ناوقت خوردیم بیخی دیگه شکم بالا آمد. بیاین یک قابلی ما رو بخوریم. قرضدار ما باشین شما. باز یک روز میایم. خداحافظ. تشکر. اینجا زباله‌دانی است. این قدر کار است. یکی ای دو یا سه این یک شام بندازیم. یک نیست اگر نه امی را ما پاک میکردم. دوله هنوز هم جای داره. اما قدر کار چرا مردم نمیکنن؟ کاکا سلام علیکم. والا نه میکنن دیگه مردم رو دیگه چه رقم است. خانه خودمون تو چتل میمونن. همینجا خود چشتی هر کدامش کامد خوب یک سلی بزنیشان. خب ما ایره چی میکنیم؟ ما خودم امور اونجا میندازم میبرن. فوشت کار بعد میار اینجا میندازن. خودت هم چرمگر هستی؟ نه ما چی؟ مثال که کسب کار. خب امی کسب چی میگن؟ ایره به نام گودکه سازی میگن. گودکه سازی خب اوجام رفته بودی. دکان کلانتر بود. از خودت هم یک جای است؟ ایره میجاید. امی کل کار خودت میکنی؟ دیگه چطور کنی؟ این ماشینایش هم داری باز؟ بعضی ماشین قد دیست میشه بعضی قد ماشین میشه. چند سال از گودکه ساز هستی؟ یک 20 سال میشه. ریش سفید کردی دمی کار. تشکر. سلامت. این سمت سرک اینی گپاست و او سمت سرک هم اونو گپاست. خب خیلی اینجا استاد میشیم. چند تصویر این منطقه رو میبینیم تا جایی که رسیدیم از مدیریت خدمات مشتریان تایمنی برشنا. از اینجا شروع میکنیم تا تصویرهای دیگه باز به رفتن خود ادامه میتیم. مدیریت خدمات مشتریان تایمنی
را هم دیدین مربوط ریاست برشنا میشه. تعرفه ها یا بلای برق منطقه تایمنی از همینجا به خانه مشتری ها روان میشه یا به خانه مردم. من نمیفهمی سرک کجا رفتم. این طرف هم سرک است، خانه کی است؟ ما اون طرف تصویر نمیتونیم بسازیم. شاید خانه. سلام، چطور هستین؟ خوردین یا میخورین؟ نه دیگه آشا میکنم بخیر. چی میخورین؟ اما شوروا میاره. شوروا اینجا تیار است؟ هتل است میاره. خب یک کاسه شوروا دا چند نفر؟ 4 نفر میشه. 4 نفر چند میته یک کاسه شوروا را؟ 160 میشه. 60 روپیه؟ 160. 160. کت نان مانو کل سر حساب. کلم 160 آه. 4 16 نفر 40 روپیه میرسه. تقسیمات. چای شبازی چه جور میکنین؟ چای هم میاره. چای هم میاره. یعنی در 60 روپیه سیر میکنین. میشه. 40 روپیه. 160 روپیه. خب نفر 40 روپیگی میشه. میشه تقسیم میشه سر. اینجا موتر دارین، جوالیستین، چی هست؟ موتر. خب موتر. خب کرنده. چطور کاروبار؟ خود ما دیگ میکنیم اگه روز میاره. کاروبار چطوره؟ خوب شکر اگه روز میشه. راضی هستین؟ پیسه شوروا خو مبره. میشه. خیر ببینین این منطقه چی نام داره؟ چارای تایمنی. چارای تایمنی خونجا بود. این سرکا و اینم یا نام داره؟ این دیگه چه طرف سلطان میتر. اینجا مکتب است حتما؟ مکتب تاجور سلطان. سلطان این طرف است. بیشتر. راهش همی است. راهش همی طرف. مکتب دخترانه است. دخترانه است. بسیار خوب. تشکر. زنده باشین. اینجا جال میدوزن، بیشتر قفس میدوزن. میگم فلسکاریایی است که برای سگ یا برای حیوانات جال میسازن و برای حیوانات جال میسازن. همچنان جالای دیگه میسازن که در بینش با استکار تا میکنن و را خاک و گل یا سمنت ریگ پر میکنن و در بغلای خانه آدمای زوردار میمونن که کس بالاخره موانع ایجاد میکنن. از این گپکال در افغانستان زیاد است که راکت ها میگن بزنه، باز در بین از او جالا بند در بین خاک گل یا سمنت که پر میکنن در بین از او باز او راکت بند میمانه، باز او نموز که با اونا کدام آسیب نمیرسانه. مگر من میگم خدا که زد تو زده نکنه که او چیزکا هیچ جایی رو نمیگیره. اگر نیک نزد باز این روی سرک هم این تو روان باشه هیچ کس چیز نمیگه. هر چند نفر آمد ما را چند لحظه پیشتر گفت که اینجا یک نقطه کلیدی است، باید اینجا ویدیو نگیرین. اما ما عذر خدا کردیم که جای کابل از ما نمانده، کوچه گشتی کرده هر جایی را تصویر ساختیم. اینجا را مردم دوست داره که تصویر بسازیم. با پول انگفت سایبان ساخته شد در هر ایستگاه. اما ما چگونه تانستیم که اینجا را پاک نگه بکنیم؟ نفر آمده اینجا قرار شیشته اولا خوی چوکی ها را کت پای خود میشینن، در سر از این کثافات میمانن. امیال هم چطل است. باز اینجا نوشته میکنه هر کس به این چوکی نمیفهم چی است. نه چی است بشیند است، همون تو شاید باشه. باز بشیند کرونا میگیرد. هر کس به این چوکی بشیند کرونا میگیرد. این خالگه کم که تفنگ استاد است. جنبش آزادی یا مرگ یا آزادی. خب امی جنبش آزادی هر کس یک تا باید
اینجا می تاپه ماپه و هر شعارتان کس میزدین کافی بود، اما نه که 3 جای. خب اینجا کسی چی کرده دیگه؟ خیر باشه. این حال دیگه اینطور یک کار است. امروز من عضو ریاست تنظیف شهروالی کابل هستم. من میگم که دستش شاید نمشکست. هر کسی که میره خورده خدا دل دردش کنه و شاو دخوشم بیایه بگویه که ما ولی می کیلا را خورده بودم، در اینجا انداخته بودم، شاید اونمو مرا گرفته باشه. سوپ خورده گلاس شما چم کجا مانده مگرم قاشق شیجه انداخته. دیگر روز بگوین که دستکشم بپوشیم، صحیح نمی کار بکنیم، بیازو در کوچه و بازار میگردیم. خوب است که یک کار دیگه هم انجام بدیم. اینه باش که من یک حسابم بکنم چند متر فاصله داره. 1 2 3 4 5 6 بگیرم 7 8 9 10 متر فاصله داره. بیاین دلار هم ببینین کاملا خالی است. بیاین شما رو ببینین، دیدین داخل دوله خالی است. اما بر از او آدمی که ای کارا رو میکنه شاید در خانوادهش چنین گپا رواج نباشه. چی شد؟ هیچ کدام جای من کم نشد. مگر متوجه باشین که خاله در این طرف هم مسئله استاد است. حتما این خاله میگه که مردا خو نتونست، من شاید یک کار بتونم. پشت گپ نگرد خاله جان با کیجا این جنگ مردا را نامرد ساخته. از نگاه خو بگذاریم. بیشتر گفتم قفس نه، اینه قسم قفس می سازن. سگا را نگاه میکنن. ببخشید سگا رو شما زیاد قدر میتین، اینجا در کوچه و بازار ما 10 تا سگ میگرده، هیچ کس در قصیش نیست. اما یک تعداد وطندارا رو دیدیم در خارج از افغانستان سگا را از خود که در پیشتر او را حمام میتن پاک نگاه میکنن. هدف من کدام اعتراض نیست کسی سرش بد نخوره. زیادتر حمام میتن، زیادتر به سر و وضعش میرسن، پاک نگاهش میکنن، به حیوان احترام میکنن. اما دیگه ما این امید رقم هستیم، ما این تو کلانکار هستیم که تو پس مادیم سگا رو در کوچه و بازار دیدیم، از خورد ما تا کلان ما کت سنگ میزنیم، را گوشایش هم میبرن، میگن باش که زلال شوه خوب هم تا خونخوار بیایه. دیگه چی میکنن؟ در خزو سگ جنگ میندازنش. خودش نان نمیخوره اما سگ خوب گوشت میته، خوب نگه میکنه که باز در جنگ به خاطر شرط میزنن سر پیسه در جنگ و برنده شوه. خدا کنه که دو طرفه سرک تانسته باشیم به شما تصویر نگوین که ولی یک طرف سرک گرفتین و یک طرف سرک نه. بالاخره ما از این سرک زیاد رفت آمد کردیم. چیزی که یافتم در این دو طرف سرک وسایل ساخته میشه یا اجناس ساخته میشه، بیشتر برای مردم پولدار استفاده میشه، بیشتر به کمپانی خارجی استفاده میشه، بیشتر به کسان ضرورت میشه این وسایل که اونا احساس خوف و خطر میکنن. چه یک خانه باشه، یک فامیل ثروتمند زندگی میکنه یا یک فامیل سیاسی زندگی میکنه اما احساس خطر میکنه، او ضرورت داره که بیایه از شاخکایی که سر دیوالا نصب میشه، باز او شاخکا هم دو شاخه سیم خاردار بافته میشه 4 طرف دیوارش، هم از او شاخکا اینجا پیش فرسکارا ساخته میشه و هم از سیمای خاردار اینجا است که ببره به خانه خود نصب بکنن. همچنان جالایی که حداقل یک در یک جاله میگیرن، 4 تا جاله مثل خانگک باره میسازن، زیرش هم میسازن، صرف سرش خالی میباشه. باز دبین وقتی جاله ساختن
مثل خانه اگر کور سرش صرف خالی می باشه، باز 4 طرف از یک قسم بوجی است یا تکه است میگیرن. وقتی تکه گرفتن بازی را میبرن دانه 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 مثل دیوار واره 4 طرف خانه خود میمانند. بعد از اون موترهای خاک است یا ریگ است میان داخلش مندازه و این میشه در حقیقت خانه زره میشه، دیوارهای خانه زره میشه. از اون چیزا در این منطقه زیاد ساخته میشه. اگر کسانی گزارش ما را بیننده است و نمیفهمه به چنین چیزا ضرورت داره، میتونن که به اثر پروژه تایمنی بیاین الا چهارراه گل سرخ از این قبل وسایل است خریداری بکنن و برن خدا توسط همین بوجی ها نگاه بکنن. باز نکو گل، سلام علیکم. چطور هستی بیده؟ خوب هستی جانم. چی مفروشین؟ پیاز کچولی. پیاز کچولی کجا است؟ کچولی از ایران است، پیازش از وطنی است. پیازش چرا کچولو وطنی نیست؟ وطنی نیست. چرا نیست بدر می کچولوی بامیان برآمده صدا میزنه که بیاین مرا بخورین. کچولوی بامیان برآمده، قیمت از کس نمیخره. قیمت است خب با حکمت است، باز با کیفیت است. کس نخره باز دیگه چی فایده که پان خب تنها کچولو و پیاز است ها؟ تنها کچولی. خودتون ششته نیامد ششتگی می از ایران؟ نه اما تو ششتگی میشه. چون مردم ایران با سلیقه است ببین. حتی کچولویشان پاک است. کچولویشان حتی مقبول است. مقبول است مثل دواره. نه مثل خود دواره قلندری مقبول است. یا کچولوی وطنی مثل خود دواره است. از خوب است دیگه، باز هم از وطنی ها کدا یام. خورترکایش خوب با کچولو جوشک جور است. یا با کچولی. خورترکایش باز چند است؟ کلانایش چند است؟ کلانایش 120 است، خورترکای 100 روپیه. 100 و 120 روپیه. والله خوبش است. یگان روز که بریم از این قلوخی بکنی از این خورترکش خوبست. نوش جان دیگه. سلامت باشی بر لالا، خداحافظت. خداحافظت. خودت فروشنده هستی؟ ها. کوچای او طرف از یاد نمیگیریم. کوچای او طرف از یاد نمیگیریم گفتم که فکر میکنم مقامات زندگی میکنن اون طرف ها، نشد کدام خرابی شده. باز بیازو گفتگوهای سرخ گفتگوهای سرخ چی که گفتگوهای صلح جریان داره. فکر کنم شاید 2 هفته شد گفتگوها در قطر جریان داره. تفنگچه جنگی و سلاح جنگی در داخل افغانستان جریان داره و چی بگوییم دیگه، بسیار گپا برای گفتن داریم. اما به ما گفتن که در سیاست دخالت نکنیم و ما هم کوشش میکنیم که سنگی که زور ما نمیرسه ماتش کنیم، در جایش بانیم. برین سیاست مدارا، شما سیاست مداریتان بکنین. دلتان دوحه میرین، دلتان قطر میرین، دلتان جنگ میکنین، دلتان بندی میکنین، دلتان بندی رها میکنین، دلتان برادر کشی را در بین مردم هنوزم نهادینه میسازین. خارجی سیل خود میکنه، او طرف هم خودت کشته میشی، این طرف هم خودت کشته میشی. نزدیک شدیم به چهارراه پل سرخ. توبه. ببخشید میفهمین که چند ماه میشم حالت روانی ما هیچ خوب نیست. خودم هم میفهم. دوستا مرا میگن که این تو اشتباهاتی که
رخ میته او را کت میکنیم اثر پس انانس بته بگی مگرم نه چیزی که هست همون چیز شما نشر کنین ادیت بکنین بارین بفهمم مردمم که این وضعیت یک آدم سالم ناسالم ساخت یک آدم جور تیاره دیگه آرام آرام روانی ساخته میره گپ ساده نیست که بسیار انسانای نخبر ما در افغانستان دیدیم پودری شد بسیار از انسانای نخبر ما در افغانستان دیدیم که اونا معتاد مواد مخدر شدن بار دوش خود خانواده و جامعه خود شدن گپ ساده نیست زندگی کردن در این کشور دل گرده خیلی قوی میخواه مقاومت کردن هم در برابر اندیشه ها و اندوخته های مردمی که زندگی میکنه همراهید کار بسا مشکل است کار ساده نیست که مثل بعضی کشورهای دیگه صبح بری به کار شام طرف خانهت بی در خانهت بشینی و آرامش اختیار بکنی و فرزندت بره به مکتب دوباره پس ایو سالم برگرده خانمت یا خواهرت بره به سودا خریدن یا به کار و تو راحت باشی که هیچ آسیبی برش نمیرسه وقتی خانم یا خواهر بیرون میره تا دوباره که پس میه 100 نفر با چشمای خود میخوریش 100 نفر پرزه میپرانه 100 نفر دیگه هم به او مزاحمت میکنه از طریق بایسکل و موتورسایکل و موتر و گپا و خودت هم که به طرف دفتر یا کاربار وظیفت میری احساس میکنی که آل یک کس یک موتورسایکل سوار مرا گیر میکنه در یک گوشه و کناره میبره مرا چند چاقو میزنه یا با مرمی میزنه یا با بوکس پنجه میزنه جیبای ما تلاشی میکنه و یا موتر وقت دست میتی در این خوف و خطر میباشی که اگر من موتر دست بتم این موتروان با دزدا سر کار نداشته باشه و اتو نشه که درای یک دو نفر دگان بالا شوه سرمت تفنگچه بکشن و بگن جیبایت خالی کو اگر موتر داری وقت از خانه میبری به خاطر کار کردن در موترت یک کس دست میتبرد میگه مرا تا فلانه جای برسان وقت اونجا رسیدی سر تفنگچه بکشه یا دیگر رفیقایش هم باشه از بین ببرید و موترت بگیره این رقم یک شکوه یا شکایت دیگه هم بکنم که یک تعداد خانم‌ها که پیدا شدن در کنار سرک‌ها ایستاد میشن میگن مرا تا فلانه جای برسان وقتی که در نصف راه رسید باز میگه 10,000 افغانی یا $500 یا $200 یا این پیسه میتی یا بیابت کنم دریور بیچاره یا راننده ایران میمونه چی کنم اگر ما پیسه نتون برازی خب وقت مرا به حوزه به هر جای ببره گپ زن خو زن است دیگه یا یخن خود پاره میکنه لباس خود پاره میکنه من میگم که سرما دست انداخته و ما پلیس زن هم در چهارراه و در اینجا کمتر داریم این از هزاران خوف و خطر یا از هزاران مشکل چند نمونهش را که من براتون یادآور شدم زندگی در افغانستان چنین چالش‌ها را داره چنین نابرابری‌های وجود داره که در برابرش باید مقاومت کنی شجاعت کنی ایستادگی بکنی جز ایستادگی و شجاعت و تحمل چاره دیگه نداری نه پاکستان ایران بود که آسان رفته میشه وضعیت اونجا میبینیم و به دیگه کشورها رفتن اون کار آسان نیست و اگر به دیگه کشورها هم بری نانت برسه آبت برسه فرزندت آرام خانمت آرام خودت آرام زندگیت کاملا درست اما درد بیوطنی را کجا میبری باز زخم ناسور در هر سرش ما در گرو جنگ در گرو درد در گرو نابرابری در گرو غم هستیم در هر صورتش به خاطر چی؟ خداحافظ تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین
اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.